خب ما زیر برج دراز میلاد تورنتو هستیم. برج میلاد اینا در واقع مال ما بهتر از ایناست. برج سی ان تاور. یه کاری میشینیم اینجا ویدیو ضبط میکنیم. اما در مورد جنگ اخیر میخوام صحبت بکنم. خیلی بلا برامون آورد، خیلی گرفتاری بزرگ ایجاد کرد و کشتن و زدن و مملکت صدها میلیارد دلار خسارت دیده. اما واقعا یه برکات بزرگی این جنگ داشت، یادمون نره. میخوام برکات جنگ سریع براتون بگم، به خصوص برای بعضیا که یه سری اشتباهات تاریخی کردن در این جنگ شاید مهم باشه. اولین شاید برکتش که حداقل برای 2-3 نسل دیگه، حالا بعدش ایرانی‌ها حافظه در حد همون مایتونگ یادمون میره، ولی فعلا 2-3 نسل یادمونه که خارجی جماعت و اسرائیلی و آمریکایی برای ما خوشبختی و حقوق بشر و آزادی و دموکراسی نمیاره. اگر بیان کمک، مثل اون داستان جوک قزوین، میان کمک اونی که داره ترتیبمون میده، نمیاد ما رو بچه را دست قزوینی در بیاره. حالا این جوکه بدون احترامی به قزوینی‌ها. میانم میزنن خار مادر مملکت یکی میکنه. یعنی کار آمریکا و اسرائیل نابودی مملکت ایرانه، دنبال آزادی مردم نیستن. اگه یه سری از مردم ایران هنوز در این توهم هستن که فکر میکنن خارجی جماعت میخواد بیاد اینا رو به دموکراسی و آزادی و خوشبختی و پول و اینا به زمان شاه برگردونه، واقعا تو مغزتون ریدن عزیز من، یعنی تو مغز پهنه. فدا چم، وگرنه اصلا همچی کاریش اسرائیلی آمریکایی نمیکنه. یعنی اسرائیلی آمریکایی توی 70-80 سال 100 سال گذشته یه نمونه هم ندارن بگیم به کار درست در جنگ جای انجام دادن. همه رو به قصد کشتار و جنوساید و نسل کشی رفتن جلو انجام دادن. حالا اگه باز اروپایی‌ها رو بگیم، بله اروپایی‌ها یه ذره بهترن، بینشون فرق هم هست. مثلا قطعا بین اسکاندیناوی و مثلا بین فرانسوی و انگلیس‌ها در داستان استثمار و حملات به کشورهای دیگه و اینا فرقه، واقعا متفاوت عمل کردن. یه سریشون جنایتشون خیلی بیشتر از آمریکا بوده، یه سری خیلی کمتر بوده. ولی خب ما که فعلا طرفمون اسرائیلی که خودش اصل جنایتکار اول جهانه، سرانش همه تحت تعقیب دادگاه بین‌المللی هم برای نسل کشی. یعنی اصلا امید بستن به این جماعت اشتباه بود. میگم واقعا یکی از برکات بزرگ این جنگی بودش که ما خوشبختانه از این توهم این که آمریکا و اسرائیل میخوان بیان، این ایرانی‌ها دیگه از این موضوع بریدن. بعدش هم پهلوی تموم شد، یعنی سطلن طلبی و پهلوی و فلان و این داستانی که اپوزیسیون خارج و اصلا کلن همه اینا آقا به تاریخ پیوست. یعنی ما دیگه ایرانی‌ها میدونیم که دیگه به هیچ وجهی، هیچ وقت، هیچ اپوزیسیونی در ایران فکر مردم ایران و آزادی مردم ایران نیست. همه فکر منافع خودشون رو پدر سوختن. یکی مثل این شاهزاده بی‌لیاقت وطن فروش بی‌شرف میره از ما تحت اسرائیل و آمریکا میخوره برای اینکه بیاد مثلا کشور رو نجات بده، که نمیخواد نجات بده، خودش میخواد بیاد بشه شاه، بشن دختر پتیارا و زن حرومزاده‌اش هم بیان بشن مثلا جای اشرف پهلوی رو بگیرن که از هیچ مردی تو ایران نمیگذشتن. یعنی اینا خانواده‌شون دنبال واقعا فساد جنسی ان و فساد مالی، آدمای بسیار پستی هستن. درسته خیلی‌ها تو طرفدار سلطنت طلب‌ها هستن، ولی واقعا یه سری حیوانات عجیب یعنی خاندان پهلوی و خیلی مونده تا شماها بفهمید این گولی که من و تو اینترنشنال شماها رو توی 10 سال گذشته زدن که خودش ویدیو مفصل دیگه میخواد که نتیجه رسانه از جنگ رسانه‌ای با ایران بوده. ولی باید اینو شما بفهمید که این جنگ، میگم برکات بزرگ دیگه‌ش این بود که ایران رو فهمیدن نمیتونن به این ببرن، فهمیدن که ملت ایران پای حکومت وای نیستن، به این راحتی نمیشه رژیم ایران رو بین برد، به این راحتی نمیشه ایران رو تصرف کرد. شاید این جنگ ادامه پیدا کنه، شاید الان بزنن دوباره. حالا ما که داریم حرفا رو میزنیم، امروز 23 آوریل، ممکنه هر لحظه بدتر هم بشه. ولی به هر حال اون چیزی که الان ما داریم میبینیم این هستش که فعلا خارجی‌ها فهمیدن از پس حکومت ایران و مردم ایران به این راحتی بر نمیان و این خیلی خودش مهمه. یعنی از برکات بزرگ این جنگ بود که شاید اتفاقا جنگ‌های بزرگ بعدی از سر ایران باز شد. با وجودی که آتش بس الکی ما داریم و شاید هم هیچ وقت معاهده صلح امضا نشه، ولی همه که اینا فهمیدن که ایران مقاومتش زیاده، به قدرت نظامیش زیاده تا حدی اصلا قابل مقایسه قدرت نظامی با آمریکا نیست. اون متوهمین جبهه پادری و انقلابی جماعت حواسشون باشه زیادی جو نگیرد، چون به حرفای مدعا گوش ندید. نه، ما در مقابل آمریکا هیچ کاری نمیتونیم بکنیم، ولی آمریکایی‌ها نمیتونن بیان فول فورس اون ارتشی که برای عراق آورده بودن و برای افغانستان آورده بودن و الان تو این شرایط بیارن برای ایران پیاده کنن. اگه میکردن برنده بودن، ایران رو تصرف میکردن. ولی شرایط داخلی آمریکا، شرایط داخل مردم آمریکا، وضع داخل آمریکا، وضع اقتصاد جهان دیگه اجازه اینو نمیده. ببینید این خودش از برکات دیگه این جنگ بود و نتیجه‌ای که ما گرفتیم این هستش که آمریکا دیگه قدرت جنگ‌های بزرگ چند ساله‌ای که با 100,000 تا 200,000 تا در واقع سرباز بفرسته جایی رو نداره و از این موضوع ما گذشتیم دیگه. برای همین خود به خود این برامون یه اینشورنس و بیمه و یه ضمانتی هست. زیاد بهتره مقامات ایرانی و جمهوری اسلامی دنبالی نباشن فشار به آمریکا بیارن ضمانت بده. درسشون آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها گرفتن. نتانیاهو خیت شد، موساد هم خیت شد، تمام برآوردهای سازمان‌های امنیتیشون اشتباه بود. البته CIA گفته بود از اول که این
پروژه ترامپ به جای نمیرسه و اشتباهه و خریته. ولی خب ترامپ که شعور و فهم نداره که، ترامپ کار خودشو میکنه و دستورات نتانیاهو رو گوش میکنه و مزخرفات، و چون پرونده اپستین و بچه بازی هم داره خب گیر اونجا تو اون پرونده. اونم خب یه یهودی صهیونیست جاسوس موساد بوده اپستین که این پرونده رو برای اینو درست کرده، از همشون عکس فیلم گرفته و در واقع سند داره. به هر حال این شاید واقعا این خیلی مهم بود این جنگ برای ما. به نظر من این بخش زیادی از مردم ایران رو واضح کرد براشون دنیا چه خبره و اینکه باید به همین رژیم بسازن و هر کاری هم بخواد بشه بعد از داخل ایران بشه. حالا باید اصلاحات بشه، نمیدونم تظاهرات بشه، هر چی میخواد بشه، یعنی باید به آرامش و به یواش یواش در ایران اصلاحات انجام بگیره تا وضع بهتر شه. با کار دفعتی و یه دفعه‌ای و انقلابی و جنگ و اینا نمیشه ایران رو درست کرد. این درس بزرگی بود که همه ما گرفتیم. یکی که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها غربی‌ها دنبال منافع ما نیستن، یکی دیگه که اپوزیسیون پهلوی برای ابد تموم شدن. اینا همه درس‌های بزرگی‌ها. یه ملت شاید مثلا صدها میلیارد دلار که ما دادیم این هزینه، ولی شاید مثلا مثل عراق و افغانستان چند صد هزار کشته میدادن تا به این درس‌ها برسن. ما خوشبختانه فقط با یه جنگ الانم فهمیدیم که بالاخره تنگه هرمز هم دستمونه و تا یه حدی هم دست بالا رو داریم. این کشور عربی هم حسابی خورد تو پوزشون که فکر نکنین آمریکا و اسرائیل با میسن از شما دفاع میکنن. اینم درس بزرگ دیگه ای بود. باید با همین همسایه‌تون ایران کنار بیاید. الان دیگه همه دنیا به این نتیجه رسیده، تموم شده. موضوعی که 47 سال دشمنی با جمهوری اسلامی به نظر من تموم شد. آقا یه حکومت مستقر واقعی و بعد باهاش کنار بیاید. با ملت ایران ها باید کنار بیاین. این برای خود ملت ایران معلوم شد که آقا باید با همینا کنار اومد و یه جوری وضع بهتر کرد. انقلاب و جنگ و اینا نمیشه تو ایران کسی بیاد سیستم عوض بکنه. این عربان فهمیدن، اسرائیلیان فهمیدن، چینی و روسان فهمیدن. از الان به بعد دیگه دنیا رو ما یه جور دیگه حساب میکنه. هم چینی‌ها جور دیگه حساب میکنه، هم روسا، هم اروپایی‌ها، هم کشورهای عربی. به نظر من با یه دتانتی میرسیم. حالا اون بی‌سوادایی که در حوزه روابط بین‌الملل و اینا خیلی وارد نیستن و علوم سیاسی شاید متوجه نشن، ولی این بحث دتانت یا تنیزدایی دو طرفه که در واقع پیش اومده یا تشنج‌زدایی حالت ایجاد شده که ما مجبوریم با هم بسازیم. یعنی همزیستی مسالمت آمیز باید داشته باشیم و در واقع هیچ نیرویی، هیچ دشمنی، هیچ گروهی، نه ما میتونیم عرب و آمریکایی اسرائیلی رو بین ببریم، نه اسرائیلی‌ها و عرب و آمریکایی میتونن ایران رو بین ببرن. به نظر من ما استبلیش شدیم و یه اتفاقی افتاد که نعمات و برکاتش دراز مدته. بخشید این ویدیو طولانی شد، بحث هنوز زیاده، ولی من فکر کنم خیلی هنوز جا مونده تا مردم بفهمن که این مقاومتی که ایران کرد تا به این مرحله که تونست نقشه‌های اسرائیل و آمریکا رو خنثی بکنه و اسرائیل و آمریکا به خاطر فشارهای داخلی داخل آمریکا و سیاست داخل آمریکا نمیتونن اونجوری که مثل عراق و افغانستان عمل کردن بیان تو ایران عمل بکنن. یعنی شرایط دنیا و شرایط داخل آمریکا به قدری تغییر کرده، به خصوص با همین ماگا و جنبش ترامپ و همه اینا، که ما دیگه به اون فضای نوکانزرواتیو حملات بزرگ زمینی به کشورها و تغییر رژیم به اون شکل گذشتیم. این مادر قهوه ترامپ یه مادورو رو رفت از وجود در آورد. البته خب حکومت داخل مادورو همه هماهنگ بودن با آمریکا، یعنی به خیانت کردن به مادورو. حکومت ونزوئلا سر جاش از این صبح اومد و کماندو اینو برداشت برد. تمام ارتش ونزوئلا هماهنگ بودن. این با وضع ایران فرق میکنه، ولی اینقدر احمقه که فکر کرد که ایران هم مثل ونزوئلا با 4 تا مثلا سپاهی و نظامی و اطلاعاتی تو ایران چون مثلا مأمور توشون دارن و موسادی دارن به هماهنگ کردن، اینا میان مثلا مقام اول مملکت میدوزن. یا درسته مقام اول مملکت کشتن، ولی مقام اول مملکت طوری کشتن که در خونه خودش بود، قایم نشده بود، تو پناهگاه نبود، در جلسه با مقامات رسمی بود. یعنی نشون میده آدم شجاعی، انقلابی، پای حرفش هم تا لحظه آخر وایساده. ما میتونیم با همه سیاست و حرفای خامنه‌ای هم مخالف باشیم، اما در شجاعتش و اینکه آدمی معتقد به حرفاش و بحث‌های انقلابی و ایده‌هاش بود دیگه هیچ شکی نیست. از این رهبرای مدل صدام حسین و این جماعت مادورو پادورو و این چلفتیایی که ما تو همه دنیا آمریکا رفته برشون داشته توی آمریکای لاتین نبود اون جماعت. این آدم یک آدم آرمانگرای انقلابی بود تا لحظه آخر، مفسدم نداشت، نتونستن هیچی ازش مفسده پیدا بکنن، برخلاف مزخرفاتی که نوریزاده نفهمه بیشور تو لندن میشینه میگه. ملت ایران پاینده و موفق باشین. باز هم از این ویدیو در مورد نتایج و برکات خوب این جنگ خواهیم گذاشت و به خصوص نابودی جبهه وطن فروش و سطل طلب ایران و اپوزیسیون ایران. یک ایران جدید و یک جمهوری اسلامی جدید به وجود اومده. من موافقش نیستم، ولی واقعیت اینه که به وجود اومده و باید باهاش کنار بیایم و سعی کنیم یه مقداری اصلاح توش انجام بدیم. موفق باشید.